با سلام. توی این ویدیو تصمیم داریم تعویض رم دستگاه لنوو لیژن Y545 رو آموزش بدیم. برای این کار دستگاهمون باید خاموش باشه و باتری رو از دستگاه خارج کنیم. در صورتی که باتری رو دستگاهمون باشه، برق داخل مادربرد وجود داره و ممکنه به دستگاهمون آسیب برسونه. خب برای این کار دستگاهمون رو برمیگردونیم و شروع میکنیم به باز کردن پیچای قاب کف دستگاهمون. در هنگام باز کردن پیچا به اونا دقت کنید، چون پیچ کوتاه و بلند زیاد داره و اگه موقع بستن اونا رو اشتباه ببندیم ممکنه که قاب سی دستگاهمون رو سوراخ کنه. خب رم این مدل دستگاه رو که داریم باز میکنیم رم DDR4 هستش که در پایان این ویدیو هم نحوه خرید این کالا رو توضیح دادیم. خب بعد باز کردن پیچا با استفاده از ابزار شروع میکنیم به باز کردن قاب کف دستگاه. موقع باز کردن قاب فشار بیش از حد ندید، چون ممکنه قابای دستگاهمون بشکنه و اگر دیدین که قابای دستگاهمون ترک یا شکستگی داره میتونیم مدل قاب دستگاهمون رو تو گوگل سرچ کنیم. مثلا مدل قاب همین دستگاه، قاب دی لنوو لیژن Y545، اونو سرچ کنیم و این کالا رو تهیه کنیم و ازش استفاده کنیم. و به این صورت قاب کفمون رو جدا میکنیم. خب بعد باز کردن قاب کف دستگاهمون رم ما در این قسمت قرار داره که قبل باز کردن رم ابتدا سوکت باتری رو از مادربرد جدا میکنیم به این صورت و با استفاده از ابزار این قاب فلزی رو جدا میکنیم از مادربرد به این صورت و با فشار دست زبونهای رم رو آزاد میکنیم و رم رو از دستگاه خارج میکنیم. برای جا زدن دوباره رم اونو داخل شیار قرار میدیم و اونو به سمت پایین فشار میدیم. ما الان میتونیم رم جدیدمون رو جایگزین کنیم. حالا برای آشنایی با نحوه خرید این کالا به ادامه ویدیومون توجه کنید. برای خرید این کالا میتونید به آدرس www.iranfso.com مراجعه کنید و یا عبارت کامپیوتر افق رو به صورت فارسی در مرورگرتون جستجو کنید. بعد این کالا رو خریداری کنید.